مسئله اخراج مهاجرین افغان از ایالات متحده آمریکا موضوعی پیچیده و حساس است که به عوامل مختلف از جمله سیاست‌های مهاجرتی، تغییرات سیاسی و شرایط بین‌المللی مرتبط است. این بحث در سالهای اخیر به ویژه پس از خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان در سال 2021 و بازگشت طالبان به قدرت برجسته‌تر شده است. بسیاری از افغان‌ها که در طول جنگ افغانستان با نیروهای آمریکایی همکاری کرده بودند، به دنبال پناهندگی یا اقامت دائم در آمریکا هستند. دلایل نگرانی از اخراج مهاجرین افغان همکاری با آمریکا. بسیاری از افغان‌ها در قالب مترجم، کارمند سفارت یا دیگر نقش‌ها با دولت و ارتش آمریکا همکاری کردند. بازگشت این افراد به افغانستان می‌تواند آنها را با خطر جدی مواجه کند، زیرا طالبان اغلباً چنین افراد را به عنوان خائن تلقی می‌کند. با روی کار آمدن طالبان، وضعیت حقوق بشر و شرایط اقتصادی در افغانستان به شدت وخیم شده است. اخراج مهاجرین افغان به این کشور می‌تواند امنیت و زندگی آنها را به خطر بیاندازد. پناهجویان و قانون مهاجرت آمریکا. بسیاری از افغان‌ها از طریق برنامه‌های ویژه مانند ویزای مهاجرتی یا دیگر SIV ویژه برنامه‌های بشردوستانه به آمریکا آمدند، اما روند رسیدگی به درخواست‌های آنها بسیار کند بوده و برخی ممکن است بدون داشتن وضعیت قانونی مشخص با خطر اخراج روبرو شوند. منتقدان معتقدند که دولت آمریکا در بررسی پرونده‌های پناهجویان افغان کوتاهی کرده و بسیاری از درخواست‌ها همچنان بدون پاسخ باقی مانده است. برخی فعالان حقوق بشر باور دارند که آمریکا در برخورد با پناهجویان افغان نسبت به پناهجویان سایر کشور سختگیرانه‌تر عمل کرده است. اخراج مهاجرین افغان از آمریکا یک مسئله انسانی و سیاسی است که نیاز به توجه بیشتر دارد. این موضوع به ویژه برای افرادی که زندگی و امنیتشان در افغانستان به خطر افتاده از اهمیت ویژه برخوردار است. در این میان دولت آمریکا و جامعه جهانی مسئولیت دارند تا به تعهدات اخلاقی و قانونی خود در قبال این افراد عمل کنند. برای اطلاعات بیشتر می توانید ما را دنبال نمایید تا از تازه ترین موضوعات آگاه شوید.